ممکنه خواهش کنم اجازه بدید امشب من در دفتر کلانتری بمونم؟ ما نمیتونیم خلاف مقررات رفتار آخه شما نمیدونید موضوع چه قراره. والله شما نمیدونید که من تقصیری ندارم. بفرمایید. پس لااقل اجازه بدید یه پاسبان پشت در بمونه. بفرمایید تو. تمنا میکنم باز کنید، باز کنید، باز کنید. سرکار تقاضا میکنم این پاسبان امشب پشت در بمونه. باز بیش از 5 دقیقه در ایستگاه نیشابور توقف نخواهد داشت. برام خان خود با تا لاغر سلام، حالت چطوره؟ خوب. صف دودوری از همینجا بده پایین. اضافی ندارم. از این طرف. کجایی تو مردک؟ 3 سالی که از تهرون قهری؟ رسیدم به خیر. خوب اومدی؟ راست که هرچی درباره اینجا گفتن کم گفتم. به حالا کجاشو دیدی؟ تازه اولشه. از هر جای با صفایی. مشایعین محترم خواهشمند است از قطار فاصله بدید. کجایی بابا؟ الان یه هفته است منتظرتم. آخه نشد بیام. خب حالا آمدم. بس بریم. هنوزم همون خدای بدقولی هستی. نیشابوری که تا الان ندیده بودی؟ نه. بهش بی خود اینجای وقت مرکز علم و دانش نبوده. جایی با صفاییه. چند تا میدونم تازه ساخت. حالا ما از مرکز شهر. خونه من خیام 3 کیلومتری اینجا. موقعی که اینجا 1,5 میلیون جمعیت زندگی میکرد خیام مرکز شهر. 1,5 میلیون جمعیت داشته؟ بله. این بیابون هر جا که خاک و پس بزنی خونه زندگی مردمیه که به دست مغولا نابود. شنیدم که زیاد حفاری میکنه. آره بهشت. دایی خود نیست که این چند ساله من اینجا موندگار شدم.
تماشا کن. آرامگاه شیخ عطاره؟ بله، برای اینکه خستگی راه در بره از این ور بردمه. یک دنیا لطفه، شاعر و دانشمند بزرگ قرن ششم هجری. عالیه، حقیقتا شاهکار معماریه.